اسرائیل برای جبران نقصان گنبد آهنین در برابر حملات ایران و حزب الله چه تدابیری اندیشیده؟ برای پاسخ به این سوال تا انتهای برنامه همراه من باشید و لایک این ویدیو رو همین الان بزنید. تل‌آویو در حال آماده شدن برای یک حمله هماهنگ از سوی ایران و متحدانشه که به نوعی میتونه بزرگترین آزمون برای سامانه چند لایه پدافند هوایی اسرائیل رو رقم بزنه. سامانه‌ای که البته فقط به سامانه معروف گنبد آهنین محدود نمیشه. سامانه پدافند موشکی گنبد آهنین ساخت مشترک ایالات متحده و اسرائیل که در یک دهه گذشته به یک سیستم پیشرو در جهان برای سرنگونی راکت‌های کوتاه‌برد حماس به مناطق سکونت غیر نظامیات تبدیل شده. اما توان دفاعی در برابر توانمندی‌های ایران و حزب الله لبنان موضوع دیگریه. ایران پهپاد و موشک‌های بالستیکی داره که گنبد آهنین برای مهار اونها طراحی نشده. حزب الله نیز زرادخانه‌ای با ده‌ها هزار پمپاره، راکت و موشک‌های نقطه زن هدایت شونده داره که میتونه دفاع اسرائیل رو تهدید کنه. در پاسخ به این پدیده، اسرائیل و ایالات متحده یک شبکه پدافند هوایی بزرگتر و گسترده‌تر رو ترتیب دادند که توان دفاعی اسرائیل، آمریکا و سایر متحدانش رو از جمله سامانه‌های راداری کشورهای همسایه و حتی کشورهای عربی که زمانی دشمنان قسم‌خورده اسرائیل بودند رو برای ثابت کردن پرتابه‌های ایران با هم ادغام کرده. کالیسکی، محقق ارشد مؤسسه مطالعات امنیتی ملی اسرائیل در تل‌آویو گفت این یک شبکه کامله که با یکدیگر هماهنگ شده و مانند یک ساعت کار میکنه. او معتقده که اسرائیل به خوبی برای یک حمله بزرگ آماده شده. بیشتر هماهنگی‌های لازم از طریق فرماندهی مرکزی آمریکا که بر عملیات نظامی ایالات متحده در خاورمیانه نظارت داره مدیریت میشه. اسرائیل در سال 2021 در منطقه جغرافیایی سنتکام ادغام شد و ظرفیت خود رو برای همکاری با کشورهای عربی که با اونها فاقد روابط دیپلماتیک بود افزایش داد. این هماهنگی نظامی از مقر سنتکام در فلوریدا و یک پایگاه در قطر هدایت میشه. این سامانه عملاً در ماه آوریل مورد آزمایش قرار گرفت و اسرائیل با کمک کشورهایی مانند آمریکا، بریتانیا و فرانسه تونست رگبار بیش از 300 پرتابی ایرانی از جمله پهپاد، موشک کروز و موشک بالستیک رو ثابت کنه. بنابر آنچه مقامات اسرائیلی گفتند 99% اونها رهگیری شد. اما چیزی که ما دیدیم این نبود. به جرئت میشه گفت 5 تا 10% از پرتابه‌های ایران به خاک اسرائیل اصابت کرد. اونم با وجود این که اسرائیل دست تنها نبود که به خوبی در این ویدیوها مشخصه. تفاوت حمله تلافی جویانه آوریل چه بود و این بار اسرائیل با کدوم چالش روبروه؟ ایران معتقده که میتونه اهداف نظامی کلیدی ارتش اسرائیل رو منهدم کنه و حمله ماه آوریل در نشون دادن این که میتونه سیستم‌های دفاعی اسرائیل رو در هم بشکنه مؤثر بوده. این بار مقامات آمریکایی نگران هستند که حمله ایران ممکنه با حملات حزب الله و دیگر متحدان تهران در منطقه از جمله حوثی‌های مستقر در یمن و شبه نظامیان در عراق در تلاش برای غلبه بر سیستم‌های دفاعی اسرائیل همراه باشه. انتظار میره ایران و حزب الله در پاسخ به شهادت هدفمند یکی از فرماندهان ارشد حزب الله به نام فؤاد شکر در بیروت و شهادت اسماعیل هنیه رهبر حماس در تهران بخوان که به اسرائیل حمله کنند. حسن نصرالله رهبر حزب الله لبنان چند روز پیش اعلام کرد که ایران، حزب الله و یمن پس از ترور اسماعیل هنیه و فؤاد شکر
و بمباران بندر حدید در یمن پاسخ خواهند داد. اما سیستم‌های هوایی چندلایه اسرائیل که بیشتر اون با کمک ایالات متحده توسعه داده شده برای چنین احتمالی ساخته شده و متشکل از چندین بخش با هدف مقابله با انواع مختلف تهدیدات از موشک‌های کوتاه‌برد گرفته تا موشک‌های بالستیکه. یکی از جدیدترین این سامانه‌ها فلاخن داوود نام داره. موشک‌های برد کوتاه تا دور پهپادها و هواپیماها رو پوشش میده و به طور مشترک توسط شرکت دولتی رافائل اسرائیل و ریتون در ایالات متحده ساخته شده. سامانه پیکان 3 که به عنوان گل سرسبد این سیستم در نظر گرفته میشه، موشک‌های بالستیک دوربردی که از جو زمین خارج میشن رو رهگیری میکنه. در حالی که نسخه قبلی پیکان معروف به پیکان 2 هنوز برای تهدیدات موشک‌های برد متوسط تا بلند استفاده میشه. ارتش اسرائیل گفته که پیکان 3 برای نخستین بار در نوامبر 2023 استفاده شد که یک موشک حوثی رو رهگیری کرد و فلاخن داوود برای اولین بار درست قبل از جنگ فعلی در ماه می 2023 برای رهگیری موشکی که از غزه پرتاب شده بود استفاده شد. و اما نقطه ضعف این شبکه پدافندی اسرائیل چیه؟ روزنامه وال استریت ژورنال یکی از نقاط ضعف پدافند هوایی اسرائیل رو ورود پهپادها میدونه، به خصوص اگر به صورت دسته جمعی وارد بشن. توانایی پرواز در ارتفاع پایین این امکان رو برای پهپادها فراهم میکنه که از سیستم‌های راداری فرار کنند. پهپادی که حوثی‌ها از یمن پرتاب کردند در ماه ژوئیه از سامانه پدافند اسرائیل فرار کرد و به تل‌آویو برخورد کرد که باعث مرگ یک غیر نظامی شد. حزب الله نیز نشون داده که میتونه پهپادهای تجسسی رو پرتاب کنه که از شهرهای شمال اسرائیل از جمله سایت‌های نظامی حساس نقشه برداری میکنن. اسرائیل در حال توسعه سیستم جدیدی به نام پرتو آهنینه که از لیزر برای سرنگونی پرتابه استفاده میکنه. کارشناسان امنیتی معتقدند که این سامانه میتونه در مقابل هواپیماهای بدون سرنشین مؤثر باشه. این سیستم هنوز عملیاتی نیست، اما برخی از مقامات معتقدند که میتونه تا سال 2025 آماده بشه. در حالی که ایران و حزب الله اسرائیل رو به انتقام‌جویی شدید تهدید میکنند و اسرائیلی‌ها خود رو برای اقامت طولانی مدت در جانپناه‌ها و ذخیره تجهیزات ضروری آماده میکنند، سیستم پدافند هوایی اسرائیل در حالت آماده باش بالا قرار گرفته و این کشور امیدواره بار دیگر با موفقیت رهگیری‌های ماه آوریل رو تکرار کنه. یک تحلیلگر ارشد در سازمان غیرانتفاعی مستقر در ایالات متحده اظهار داشت که یکی از دلایلی که اسرائیل تونست به طور مؤثر با رگبار ماه آوریل مقابله کنه، داشتن چندین ساعت وقت به خاطر هشدارهای صادر شده پیش از شروع حمله بود. او با اشاره به ایران گفت اگر اونها بخوان خسارت رو به حد اکثر برسونن، اجازه نمیدن زمان هشدار طولانی بشه. شاید سامانه پدافند هوایی اسرائیل موثر باشه، اما اصلاً ارزان نیست. کالیسکی، محقق ارشد مؤسسه مطالعات امنیتی ملی اسرائیل در تل‌آویو در این زمینه گفت پیش از این برآورد شده بود که رهگیری رگبار موشکی و پهپادی ایران در ماه آوریل بیش از 550 میلیون دلار برآورد شده. و اما نظر شما چیه؟ این بار ایران موفق‌تر عمل میکنه یا اسرائیل؟ یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید و حتما نظر خودتون رو برامون کامنت کنید.